سلام و خوش اومدید به یه ویدیوی جدید دیگه. بعد خیلی مدت ها اصلا با یکی از رفیقام خیلی کم کار شده بودم، خیلی حالا از حالت نرمالش خیلی اصلا ویدیو گذاشت. فکر کنم حدود 3 ماه اصلا هیچ ویدیویی نذاشته بودم توی یوتیوب و خیلی باحال بود. خیلی حال داد. الان پریمیر رو باز کردم، اون چیزای سابق و اینا همه رو دیدم، خیلی باحال بود. و اینکه توی این مدت که نبودم خب خیلی چیزا تجربه کردم. توی این مدت اصلا کلا یه تایمی بود که یه چیزی که تا حالا تجربه نکرده بودم و تجربه کردم و این خیلی به بار دانشه که هست به اون خیلی افزوده شد یه جورایی. و یه خورده حالا من الان یه حالتی هم که مثلا 2-3 ماه نشستم با یش حرف بزنم. مثلا بعضی موقع خیلی میخواستم تخلیه بشم یه جورایی، بیام مثلا بگم حالا گفتم اوکی پادکست واسه این راه میکنم که بیام حرفایی که نمیگم و مثلا با دوستامون داریم صحبت میکنیم به این نتایجی میرسیم و بیام اینا رو حالا حالت میگن پادکست یا ویدیو بهتون نمایش بده. اما فوق العاده وقتی که یه حالتی داری، یه نمیدونم حسی به یه کلی داری از منابع مختلف اطلاعات میگیری، این حسه خیلی هست که میخوای این اطلاعات رو بدی به یه کسی که بتونه ازش استفاده بکنه، یا مثلا یه جورایی این حسی که خودت مطرح کنی خیلی میاد توی ذهن تو اینا. و فوق العاده تغییرات اعمال شد، فوق العاده از این 2-3 ماه قبلی که حالا روی استارتاپ داشتیم کار میکردیم و استارتاپ رسونیم به یه جایی که واقعا تونستیم فان ریزینگ کنیم، حالا فاند بگیریم از چند تا کمپانی و بتونیم حالا سرمایه گذار داشته باشیم، حامی مالی داشته باشیم، کار رو اوکی پیش ببریم و فوق العاده تجربه بالی بود تو این مدت. و اینکه خیلی بال، حالا من یادم باشه حتما بیام راجع به این تجربه که اومدم توی این تایم از شرکت داشتن و کمپانی داشتن، کلا این چیزا توی سن خیلی پایینه باید بهتون بگم. فوق العاده تجربه خیلی بالی بود. حالا ما که به خصوص تجربه رو، این چیز مهم نبود، این تجربه رو ما از خیلی قبل‌تر هم داشتیم و با چند تا از رفیقای خیلی خوبم شروع کردیم که استارتاپ لانچ کردیم. و آره یه خواست باشم یه حالا چیز بهتون بگم، یه خیلیاتون میپرسید که اصلا چه جوری شد، یه چی بشن تایملاینی بهتون بدم که دقیقاً تو این تایم چه اتفاقی افتاد. دقیقاً اینجوری بود که حالا ما همینجوری خیلی اتفاقی بیشتر میشستیم بچه‌ها خیلی ویدیو کال میکردیم و خیلی صحبت میکردیم و بچه‌ها میگفتن از ایده هاشون میگفتن. اونایی بودن که حالا مثلا ما با هم روی با هم رفیقام اینا کلاسای مثلا برنامه‌نویسی میرفتیم، نمیدونم دانشگاه آنلاین میرفتیم، نمیدونم بیشتر خیلی کتاب میخونیم، خیلی بیشتر با هم بودیم. و یه شب توی همین یکی از چیزا بودیم داشتیم صحبت میکردیم و اتفاقا بحث جالبی هم نبود، سر یه حالتی بود که رسیدیم به استارتاپ داشتن، این که بیایم مثلا یه کمپانی خودمون اجرای انترپرنور بکنیم و راه بندازیم واقعا و اجرای کمپانی خودمون رو راه بندازیم. خیلی کمک میکنه و فوق العاده کمک میکرد که ایده‌هامون رو بندازیم بیرون توی حالا یه بازاری، توی جایی که بشه لانچش کرده اینا. و یکی از بچه‌ها گفت واقعا فوق العاده. و اینکه این ایده بود که همش روی این ایده رو ما داشتیم که یه روزی ما باید یه کاری رو با هم شروع کنیم، یه چیزی داشته باشیم که بتونیم حالا اینا که داریم تو رومای شخصی مثلا کلاب هاوسمون داریم میگیم، اینا رو بیایم واقعا توی مثلا چیزا ببینیم، توی حالا توی حالا اصلا چی میگن بهش، توی کمپانیمون، توی نمیدونم استارتاپمون، توی شرکتمون هم داشته باشیم، یه همچین ویژنی داشتیم. و اینکه بچه‌ها نشسته بودن همینجوری ما نگاه همدیگه می‌کردیم و میگفتیم کی شروع کنیم، بذارید مثلا بزرگ شیم، به یه سنی برسیم که بتونیم واقعا مدیریت منابع کنیم، مدیریت نمیدونم پول کنیم، سرمایه‌گذارا رو از دست ندیم. اینا خیلی قبل اینکه مثلا استارتاپ رو لانچ کنیم یا اصلا بخوایم چیز کنیم، با بچه‌ها خیلی صحبت می‌کردن، واقعا میگفتن، واقعا الان تو این تایمی که خیلی صحبت می‌کردیم اینجوری بود که اصلا استارتاپ داشتن اینجوری بود و خیلی صحبت میکردیم، خیلی صحبت میشد و اینطور چیزا. و اینکه این دغدغه رو همیشه داشتم که حالا من یه سن خیلی پایین دارم، شاید من جدی نگیرن، شاید مثلا روی استارتاپ، روی بازار، روی اینکه مثلا کمپانی خودم داشته باشم منو نشناسن یا اونقدری که میخوام واقعی باشم و واقعی دیده بشم جدی نگیرم سرمایه‌گذارا. حالا بیشتر اون طیف سرمایه‌گذار، اون حامی مالی بود که تو این حالا تایم هم خیلی راجبش اذیت شدیم. حالا بعدم بهتون میگم، خیلی وقت زده ویدیو هم کلی ویدیو میگیرم بهتون میگم. و
قراره که کلی ویدیو با هم داشته باشیم، خیلی کلی حال کنیم. پادکست جدید قرار شد تا نزدیکای عید بود که لانچ کردیم پادکست رو و یه چند تا اپیزود هم دادیم بیرون و در تو چیزای مختلف صحبت کردیم ولی نشد ادامهش بدیم. تابستون حتما ادامهش میدیم، یعنی تو این 3 ماه حتما یه حالا پروداکتی که قبلا لانچ کرده بودیم حتما روی این چیز ادامه میدیم و یه حالتی که بشه همه ببینن و این چیزا. و اگه که خیلی ایده ها بود و خیلی ایده هم خب خیلی زیاد بود. ایده ها مثلا یه تایمی یادتونه، مثلا یه تایمی خودتون شاید یادتون باشه اگه اونایی که من دنبال میکنن اینا، یه تایمی واقعا فوق العاده من انرژی داشتم، حرف از مثلا ایده های خیلی خفن میزدم، نمیدونم میومدم از چیز باحال صحبت میکردم توی ویدیوام و تو ویدیو قبلی هست ایده های خیلی خفنی میگفتم و میومدم شیرشون میکردم. مثلا ایده میومد به ذهنم میومدم شیر میکردم و واقعا به اشتراک میذاشتم، میگفتم والا نظر بدید این ایده خوبه، این مثلا چه جوریه واسه استارتاپ و اینا. و فوق العاده یه تایمی خیلی روحیه و انگیزه استارتاپ و نمیدونم دانش بنیان اینا داشتم و بعد اومدیم داخلش و گفتیم که حالا بیایم واقعا تست کنیم، ببینیم واقعا بریم تو گود ببینیم الان که مدام توی مثلا داریم توی روم کلاب هاوس داریم صحبت میکنیم، میگیم اوکی الان این کارا رو میخوام انجام بدم، ولی نرفتیم تو گود، توی اون حالا جایی که ببینیم واقعا تستش کنیم، ببینیم واقعا مرد این کار هستیم یا نه. قبلش هم خیلی باحال بود، با هم خیلی بودیم و اینا، خیلی تایم تفریح زیاد داشتیم، یعنی مثلا این استارتاپ زدن اینا باعث شد که از اون تفریح کاسته بشه، مثلا بیرون رفتن تفریح اینا از اونا باعث شد کمتر بشه، بیاد مثلا روی کار کردن با هم دیگه، روی گذروندن یه تیم، روی نمیدونم هایر کردن یه تیم پروگرامینگ یا دیولپر. و بعدش اومدیم گفتیم آقا حالا می‌خوایم استارتاپمون رو بزنیم و خیلی جالب از همین روز فرداش، از همون فردای اون روزی که داشتیم صحبت می‌کردیم با بچه‌ها که میتونیم ما داشته باشیم استارتاپ رو، خیلی راحت لندینگ پیجمون آوردیم بالا و یه لندینگ پیج خیلی ساده آوردیم بالا و توی اون لندینگ پیج خودمون معرفی کردیم، گفتیم ما این ویژن رو داریم، ویژنمون اومدیم حالا یکی دو روز قبلش اومدیم چیدیم که آقا مثلا من می‌خوام چه ویژگی‌هایی داشته باشم، چه سشنایی می‌خوام داشته باشم، یه ویژن داشته باشیم که هدفمون از این کارمون چیه، نمیدونم کارمون در واقع چی هست، داریم چی رو توسعه میدیم اینا. و این ایده اصلی، این حالا عقیده میگم اصولا ما همیشه وقتی میخوام یه ایده ای رو به اشتراک بذاریم، آدم مثلا اون ایده ای که حالا داره اشتراک گذاری میشه اون ایده صرفا برنمیگرده به نمیدونم اون پروداکت، اون محصولی که دارید میبینید، اون ایده، اون سازنده باید یه جوری با یه بلاگی، با یه نمیدونم ویدیو، یه چیزی، اون ایده کلیش، اون چیزی که تو ذهنش داره میگذره رو یه جورایی بهتون به اشتراک بذاره. این اگه این کارو نکرد فوق العاده فوق العاده مبهم میشه واسه همه اینجور حالتی داره. و ما خیلی راحت اومدیم شروع کردیم به حالا چیدن برنامه‌مون که حالا مثلا این ماه داریم فاین ریزینگ انجام میدیم، اون ماه مثلا میریم سراغ و مثلا اینقدر اینا کوفاندرامون باشن، اینا مثلا باشن دیولپرامون، بچهای خودمون رو تقسیم کردیم. دمشون گرم واقعا، هیچکدوم بدون هیچ هزینه‌ای اومدن با همون توی تیممون بودن و تقسیم کردیم، حالا اینا کوفاندرا باشن، اینا سی او باشن، این مثلا حالا بیاد چیزمون باشه، مثلا دیولپرمون باشه و مدیر عامل انتخاب کنیم، یه چیزی که بتونیم ازش پیروی کنیم اینا و همگی با هم یه تیم بشیم و تیم ورک کار کنیم دیگه. و بیشترین تجربه‌ای که کسب کردم توی مثلا توی این حالا مدت کسب کردم روی چیز بود، روی اینکه بخوایم یه تیم رو مدیریت کنیم، این که بخوایم یه تیم رو به عنوان یه مدیر تیم بخوام همه رو با هم منیج بکنم که همه یه ایده داشته باشن، همه یه حالا ایده دیولپ داشته باشن، با یه طرح بریم جلو. و چون میدونید که اصلا وقتی میاد توی استارتاپ همه قضیه فرق میکنه، اسکریپت نیستش که مثلا برید مثلا وی اس کد رو باز کنید سریع اون اسکریپت رو بزنید و بندازید، واقعا میاد به سبکی که اصلا آدم باید مثلا 20% کار فقط کد نویسه، 20% کار فقط دیولپمنت و هایر اینا باشه، بیشترش هایر کردن آدمات، بیشترش هایر کردن اون تیمی که داره باشون کار میکنین. این خیلی سخته واقعا، فوق العاده. بعد فکر کن توی سن خیلی کمی باشی، مثلا من 14 سالمه، توی سن 14 سالگی و بخوای اولین تجربه شرکت داشتن و کمپانی داشتن روی حالا اسکیل خیلی کوچیک‌تر تجربهش بکنی و یه تیمی داشته باشی که بخوای اینا حالا هایر بکنی، با اینکه خیلی تجربه توی حالا این هایرمنت و اینا خیلی کمه. و واقعا حالا میگم چه ابزاری واقعا میایم اینجا با هم میگیم چه ابزارهایی استفاده میکنیم. واقعا میایم روی
حالا اسکرین بهتون میگیم که مثلا این ابزار واسه مثلا فلان چیز استفاده کردیم، این ابزار واسه این بود، این طوله مثلا واسه این بود. خیلی باحال میشه که اینجوری بیایم همه رو اشتراک گذاری کنیم ببینیم مثلا چی و اینا. و فوق العاده کار کردیم. یعنی کار کردن خیلی تو این تایم شناختم، خیلی لذت بردیم. این حالا این مثلا معنای کار تو این حالا سن واسم تداعی شد. خیلی قبل‌تر فکر می‌کردم کار کردن فقط همینه که بتونیم بریم یه جایی کار کنیم اینا، ولی خب تو خونه نشسته بودیم و کار می‌کردیم در واقع. یعنی مثلا من تایمایی که مدرسه بود ساعت مثلا 8 بیدار میشدم تا 12 کارهای مدرسه رو می‌کردم، 1 ساعت ورزش می‌کردم، بعدش می‌رفتیم تا شب ساعت‌های مثلا 12 1 شب، مثلا حتی بعضی وقت تا 6 صبح، حتی روزایی که فکر می‌کنم شبایی که ماه رمضان بود فکر می‌کنم اون شبا واقعا ما تا 6 صبح کار کردیم. واقعا یعنی تیممون اون تایم بود که قشنگ، یعنی من میدم هر روز 6 صبح بچه‌ها همه آنلاین بودیم، همه سورسار با هم 6 صبح به اشتراک می‌ذاشتیم. و جالبش اینجا بود که مثلا 6 صبح از خواب، یعنی 6 صبح از خواب میگم 6 صبح میومدیم می‌دیدیم هیچ کارم تازه نکردیم. یعنی مثلا این همه چیز کردیم، این فقط مثلا یه لاگین پیج ساختیم. فوق العاده. مثلا من خودم این حالتیه وقتی مثلا میخوام یه چیز دیولپ بکنم باید همه چی ببینم. یعنی مثلا اینجوری هم که یه لاگین پیج میخوام طراحی کنم، من اول مثلا یه لاگین پیج میام طراحی میکنیم، یه دیزاین میکنیم، این لاگین پیج من مثلا میام رو گوشی مثلا تستش میام رو مثلا اسکیل مثلا حالت روی اسکرین موبایلی مثلا چجوریه، رو اسکرین مثلا تلویزیون حالت مثلا بزرگ و اینا چجوریه. بعد حالا بیایم روی اسکیل خود کامپیوتر رو ببینیم این چه شکلیه، واقعا رو کامپیوترهای مختلف، رو مثلا اسکرین‌های مختلف ببینیم چه شکلیه. و فوق العاده اهل اینجور چیزا. یعنی دوست دارم یعنی اون فیتنس هست، یعنی واقعا قشنگ عشق می‌کردیم با اون، حالا ور می‌رفتیم با HTML و اینا. فوق العاده کار باحالی بود که حالا یه بخشایش هم XML و اینا رفتیم جلو، HTML نتونستیم کار کنیم و اینا، و تا حدودی خوب پیش رفت. و پروژه اینجوری بود، یعنی اگه مثلا فوق العاده روی دیتیل دیزاین من خیلی فوق العاده حساسم. یعنی واقعا یعنی مثلا میگم نه مثلا یه ویژگی توی بک اند نبود، ولی اون دیزاینر رو فوق العاده، چون من خب خودم میدونم وقتی اینترفیس خیلی مثلا اینترفیس خیلی از سایت‌های ایرانی خیلی اینترفیس افتضاح و ضعیفی داره. حالا من نمیخوام نقد بکنم، بگم اینترفیس خب خیلی پایینه اینا، من تجربه‌ام حالا میگم تجربه‌ام چرا فقط همینه که داشتم اینا اینترفیس خیلی پایینی دارن حالا لولش و اینا. ولی خب ما میخوام یه محصول فناورانه، یه محصولی که میخوایم حالا خلقش کنیم نو باشه، بیاد یه هم بتونن استفاده بکنن، هم خوب بازده باشه، هم همین که یه دلگیت باشه که اصلا شبیه خیلی از سایت های ایرانی نباشه، شبیه خیلی از پلتفرما نباشه، چون ایدمون یه چیز به اصطلاح ایده خیلی نو جدیدیه، نیوه به اصطلاح. مثلا ما میتونستیم حتی 2 ماه پیش هم لانچ کردن داشته باشیم، ولی الان ما هنوز 3 ماه دیگه حتی لانچ کردن یه محصول کامل نخواهیم داشت. واسه اینکه خب تا میومدیم لانچ کنیم، تا میومدیم بگیم اوکی این محصول تمومه، این پروژه تمومه، ایده های جدیدی بچه‌ها به ذهنشون میرسید که اینو باید اضافه کنیم، مثلا نمیدونم رقیبمون مثلا اون فلان رقیبمون داره مثلا این سرویس رو ارائه میده و مثلا ما هم باید ارائه بدیم حتما، یا مثلا باید بهترش ارائه بدیم. اینا خب خیلی این فید بود که حالا بیام چیز کنیم. و تو بازار که میبینی واقعا خیلی فقط دیولپ نیست، یعنی یه برنامه‌نویس یا مثلا دیولپر وقتی میخواد برنامه‌شو بنویسه فقط نیاز داره که یه هایرمنتی انجام بده یا اینکه مثلا چیکار بکنم انجام بدم. ولی فوق العاده سخته اینکه مثلا بخوای تو بازار توی استارتاپ روی کمپانی مثلا این کار رو انجام بدی. این خیلی فوق العاده اصلا آدمو به یه حالت چیزی در میاره. و دومین مشکلی هم که مثلا دومین چالنجی هم که مثلا ما روی حالا استارتاپ داشتیم این بود که خب سنمون خیلی کم بود و خیلی جدی نمیگرفتن. یعنی خیلی سرمایه‌گذار می اومدن، خیلی مثلا حرفای میلیاردی میزدن، سرمایه‌گذار خیلی خوب بودن و حرف از میلیارد میزدن که میخوایم روی مثلا حالا پلتفرمتون روی کمپانیتون چیز کنیم، سرمایه‌گذاری کنیم و حالا شیر کنیم باهاتون، اینقدر پول مثلا شیر میکنیم و اینا. خیلی با سرمایه‌گذارا خیلی صحبت کردم، خیلی از اونایی که حالا خیلی ناراحت شدم از سرمایه‌گذارایی که توی ایران داریم، از فاندرایی که توی ایران هستن. فوق العاده به سن توجه میکنن. یعنی مثلا ما تا قبل از اینکه سنمو بهشون بگم خیلی خوب داشتیم پیش میرفتیم، حتی حرف از
50 میلیارد هم داشتیم میزدیم واسه سرمایه گذاری توی بعضی از بخشمون، ولی متاسفانه میبینیم که هنوز مثلا با ایدهامون که میگفتیم و بعد و بحث سن که میشد میگفتن شما مثلا نمیتونید مدیریت منابع کنید، این حالا یه اسکیلی که مشکل دارید توش حالا رو این سن و اینا، و ما میگفتیم هر جور که مثلا ما قطعا میتونیم این کارا رو انجام بدیم و مثلا واسه این کارا و اینا، و خودمون هم حالا بعضی یه تایمای رو شک افتادیم مثلا اینکه واقعا شاید دارن راست میگن، واقعا مثلا شاید اینا یه تجربی دارن که روی یه تجربی روی بیسی دارن مثلا این حرفا رو میزنن، ولی واقعا دیدیم بعدش این ویژنه اون که بخوایم کار رو درست پیش ببریم خیلی بهتر از اینه که بخوایم سرمایه‌گذار دنبال سرمایه‌گذار خوش میاد، باید بگردیم دنبال اون ویژنه و دیگه بیخیال سرمایه‌گذار شدیم تا اینکه تونستیم حامی مالی پیدا کنیم. حامی مالیمون هم زیاد اوکی نیست و اینطور چیزا، ولی خب حالا فعلا داریم کارمون خوب پیش میبریم با حامی مالی و نمیدونم دونیتی که حالا گذاشتیم توی سرویسو که میتونید حمایت مالی کنید اگه که از ایده اینا خوشتون میاد، واقعا دوست دارید دیولپش زودتر چیز بشه، لینک حمایت مالی رو حامیای مالیمون اون پایین میذارم و فوق العاده خوب بود، فوق العاده خوش گذشت بهمون، یعنی به غیر از این که حالا توی سن خیلی کمی تجربه خیلی بزرگ یاد گرفتیم، تجربه خیلی بزرگ با هم تجربه کردیم، فوق العاده عالی بود. مثلا ما تقریبا اینکه شب تا صبح کار بکنیم تجربه نکردیم روی استارتاپ، روی شرکت دانش بنیانی که مثلا از قبل خیلی میگن اینا، و فوق العاده با چالش دست و پنجه نرم کردیم. فوق العاده اصلا یه وضعیتی که الان من دارم میگم واقعا تا حسش نکنید نمیفهمید. فوق العاده کلمه اصلا فوق العاده فکر میکنم واسش خیلی کمه حتی اینکه بگیم چیه، و روی سن خیلی کم با دانش خب نسبی میدونید چیه، و حالا این مشکل هم ما داشتیم. ما مثلا بچه‌مون دانشاشون همشون بالاخره خب ما 14 سالمونه، از یادم 14 ساله مثلا توقع نداریم که آرتفیشال اینتلیجنس رو مثلا بیاد فول مثل یه مهندس هوش مصنوعی بیاد اینو پیادهش کنه، یا مثل مهندس نرم افزار دیولپ بکنه. و با نمیدونم گیت هابی بودیم دیگه، ما مثلا اون نسل گیت هابیم، یعنی مثلا یا استک اورفلویم، یعنی مثلا میریم اول مثلا اینجا فول استک میکنه میریم مثلا تو استک اورفلو میگردیم کدشو پیدا میکنیم میذاریم ارور میگیریم، مثلا کلا اینجوری پیش رفتیم. یعنی مثلا اگه دارین استارتاپ میزنین فوق العاده ما همین شکلی پیش رفتیم، یعنی میزدیم ارور میگرفتیم ران نمیشد، نمیدونم کلی از مشکلات دیگه که حالا یه سری تو خود اینکه بخوایم حالا با تیم هایرینگمون صحبت بکنیم که آقا داریم مثلا این ایده چیه، این ایده رو اصلا بیایم لانچش کنیم روی اینکه خب بدیم به دیولپرمون، دیولپرها رو منیج بکنیم که یه کاری انجام بدن، تیم رو منیج بکنیم. این خیلی سخت بود. و دومیش اینه که این ارورا رو بعد مثلا بعضی موقع مثلا یه شب گیره یه ارور بودیم، مثلا یه هفته مثلا گیره یه توی بخش مثلا گیره یه ارور بودیم که آخرش هم همه رو مثلا تو استک اورفلو مثلا پیدا می‌کردیم و یا مثلا همچین حالتی. و فوق العاده ایده بالی بود، ایده جالبی بود که یکی از رفیقام کامران بهمون داد و فوق العاده دستش درد نکنه که گفتش این ایده رو واقعا داد که چیکار کنیم و بریم پیش بریم. واقعا این که بشینیم توی چیز واسه خلق یه محصول فناورانه آدم نمیتونه بشینه بیرون یه گودی ببینه که اوکی مثلا بقیه دارن چیکار میکنن، بذار من به یه سنی برسم، مثلا بذار من مثلا اینقدر سن داشته باشم بعد برم مثلا سراغش. این حالت هست همیشه، ولی مثلا خب خود من اینجوری نبودم ولی رو استارتاپ بودم، یه همچین حالتی داشتم که باید مثلا به این سن برسم، به این شکل برسم بعد بیام توش، به این حد از دانشه برسم بعد بیام روی مثلا کمپانی خودم تایم بذارم اینا، برم مثلا دانش کسب کنم بعد بیام رو کمپانی خودم. ولی خب این ایده رو کامران خیلی عوض کرد، واقعا فوق العاده. اولش تونستیم خیلی خوب منیج کنیم کارا رو و خیلی خوبم شد که شرکت خودمون رو چیز کنیم. و حالا ایده رو نگفتم، فوق العاده. الان فکر کنم از این 21 دقیقه نش 15 دقیقه است دارم حرف میزنم و ایده رو نگفتم. ایدهمون اینه که یه ویژن اجتماعی داشته باشیم، یعنی مثلا چجوری بگم بهتون، این در واقع اینه که این کمپانیمون یه جوری باشه مثلا مثل اینستاگرام نباشیم، مثل فیسبوک نباشیم، مثل نمیدونم گوگل نباشیم که خودمون بیایم مثلا یا مثلا نمیدونم مایکروسافت نباشیم، مثل هیچ کدوم از اون نباشیم. یعنی تو حالت استارتاپی خیلی ها میان از کمپانی خیلی بزرگ ایده برمی‌دارن، مثلا میگن ما گفتیم که
با رفیقام نشستیم داشتیم فکر می‌کردیم و میگفتیم حالا چیکارا باید بکنیم واسه این کار. میگفتیم تنها کاری که می‌کنیم بچه فقط مثل بقیه نباشیم، مثل مثلا گوگل نباشیم. گوگل خیلی خفنه، مثلا اپل خیلی خفنه، سامسونگ خیلی خفنه و مثلا تکنولوژی خیلی خوبی دارن آنترپرنور میکنن، ولی ما داریم تکنولوژی آنترپرنور میکنیم. این ایده رو داشته باشیم که از اونها هم حتی بالاتریم. این ایده رو داشته باشیم بالاتر میشیم. درسته ما فکر نکنم بالاتر از اونا باشیم، تکنولوژیمون خیلی پایینتر از اونا باشه، ولی این ایده رو داشته باشیم کم کم شوخی جدی میشه، یعنی با تلقینه میاد جدی میشه. این ایده واقعا خیلی خوبه. یعنی مثلا شما اینکه بخوای مثلا همین اول یه چیزی بالاتر از اپل باشه خیلی خوبه، یا مثلا همین اول یه کمپانی بالاتر از مایکروسافت و گوگل باشه خیلی عالیه، واقعا فوق العاده است. و اینکه نه مثلا صرفا تو ایران باب شده استارتاپ ها میان همه یه سری استارتاپ خارجی رو میگیرن جلو روشون، همونو دارن تکرار میکنن. کاری که گوگل کرده رو مثلا کاری که گوگل مثلا نمیدونم 20 سال پیش کرده تا مثلا این داره استارتاپ ایرانی داره الان انجام میده. نمیگم کار ما یه ایده عالیه مثلا تکنولوژی خیلی خوبی آنترپرنور کردیم، اصلا اینجوری نیست. تکنولوژی ما خیلی اصلا ایده سوشال، ایده شبکه اجتماعی داشتن، خیلی کامیونیتی داشتن خیلی سال پیش، یعنی تقریبا از اوایلی که فیسبوک اومد مثلا ایده اجتماعی بود. ولی اینکه بیایم دیولپ اجتماعی بکنیم، اون تکنولوژی رو بدیم که مردم اجتماعیش بکنن، بدیم دست مردم، این اجتماعی این اصلا فکر می‌کنم توی هیچ چیزی نیست و این فکر کنم خیلی ضرر داره واسه ویژن اصلی شرکتمون و اینا. ولی خب بازم داریم این کارا رو انجام میدیم چون میگیم اون خوبیتش سودش بیشتر از ضررشه و ضررش میتونه این باشه که خب خیلی از هکرها میتونن به راحتی سیستم خیلی ضعیف میکنن که همه بتونن دیولپ بکنن. مثلا هر برنامه‌نویس خیلی سطح پایینی بیاد روی سیستم کد بزنه، تکنولوژیمون رو پیشرفت بده. همین که اون پیشرفتی که اون میده واقعا فوق العاده ما میپرستیم. این ایده‌ای که داره اون میاد پیشرفت میده فوق العاده عالیه. اینکه مردم بیان ما رو پیشرفت بدن و اینجوری نیست ما مثلا داریم میگیم، ولی خب فوق العاده بعدش میبینیم که خب خیلی ضرر هم داره. مثلا سیستم خیلی ضعیف میشه، خیلی کدای خیلی از آدما میاد روش رانچ میشه و این واقعا یه چیزیه که ما اصلا نمیخواستیم روی به خاطر این اصلا گالن گفتیم یعنی اجتماعی رو چیز کنیم. بعد مثلا روز بعدش یکی از بچه‌ها گفت واقعا ما ویژنمون اینه، هدف اصلیمون اینه که بتونیم اپ لانچ کنیم روی مثلا پلتفرممون، روی سرویسمون. و اینکه اگه اینو مثلا نداشته باشیم خب چه فرقی میکنیم با اینستاگرام، چه فرقی میکنیم با فیسبوک و چه فرقی میکنیم با بقیه تکنولوژی که داره آنترپرنور میشه. همینجوری مثلا میخوایم بیشتر از سامسونگ و اپل و مثلا نمیدونم گوگل و اینا باشیم و اینجوری خب خیلی چیزی تر شد. لکنت گرفتم فوق العاده و اینجوری خب خیلی بهتر شد و میگم هنوز من اونقدر آدم مثلا تجربه بتونم توی این مدت تجربه کسب کرده باشم و اینا و واقعا آدم باید اون حالت رو تست کنه که ببینه تجربه کسب کرده یا نه. میتونید واقعا بیاید چیز کنید، واقعا بیایم روی حالا با هم یه حالت داشته باشیم که بگیم به هم دیگه ایده هامون رو بگیم آقا داریم چی کار میکنیم، داریم شما من کمک کنید، من به شما کمک بکنم. واقعا این حسی که روی کامنت ها ازتون میگیرم خیلی خوبه، خیلی مثلا انرژی مثبت روی کامنت ها بهم میدن و سعی کنید از دانشتون هم یه چیزی تو کامنت ها بگین. مثلا اینکه چیزایی که ممکنه به دردم بخوره، شما چیزایی که ممکنه تو این سن ندونم چیه روی استارتاپ، ندونم چیه روی کمپانی‌های بزرگ، ندونم چیه، واقعا ندونم. یه چیزی که الان دارم اشتباه میگم، الان من خیلی نقد پذیرم. میتونید میتونید هر چی بخواید بگید توی کامنت ها و میتونید واقعا اون حسی که از این ویدیو یا پادکست ها یا اینا میگیرید رو بهم بگید. واقعا فوق العاده من گوش میدم همشون، تک تک کامنت خیلی زیادم نیست، میخونم همه رو میخونم. واقعا انرژی میگیرم. حالا اونایی که میگن نقص تامینه واقعا سعی میکنم برطرفش کنم. فوق العاده این دوست دارم که بهتر بشه اون ویژن اصلی کار و اینا. یه خورده دیگه لانچ حالا استارتاپ خواهیم داشت، یه خورده محصولاتمون میاد بیرون و میتونید برید اصلا حتی اونا رو مثلا اسکرول کنید، واقعا اونا رو استفاده کنید ببینید فوق العاده چیه. واقعا این ایده که من دارم میگم آریا داره میگه واقعا چیه و واقعا داره توی چه حالت اتفاق میفته. فوق العاده ممنونم که لایک کامنت و اینا میکنید توی این حالا چند هفته‌ای که نبودم، با اینکه ویدیو نداشته بودم. واقعا خیلی کامنت و سابسکرایب ازتون گرفتم، اصلا انتظار نداشتم. خیلی خوشحالم که
چند پنل یوتیوب که با کردم فوق العاده باحال بود و فوق العاده اصلا از همه جا داره این روزها خبرهای خوب میاد، انرژی مثبت میاد به سمتم. امیدوارم همین انرژی مثبت بیاد به سمت شما و همینا رو بتونم انتقال بدم بهتون با همین حرفام، با همین صحبتام. جدی نه و اینکه اصلا جدی نگیرید، کار خودتون انجام بدید. حرفش که مثلا من خودم خیلی مام بابام میگفتن که بچه بشین سر درس و مقصد، اصلا این کارا رو نکن و واقعا هم یه چیز طبیعیه که همه میگن. حالا میتونید تجربهش کنید، میتونید امتحانش کنید، میتونید بهم بگید حالا اگه چیزی داشتید اینا. و فوق العاده ممنونم ازتون که تا اینجا میبینید و فاز نصیحت کردنم گرفت دیگه خدای قطع کنیم که دیگه داره فاز نصیحت کردنم زیاد میشه. دیگه خدا نگهدار تا یه ویدیوی جدید دیگه. و اینکه اگه موافقید کل تجربیاتم براتون به اشتراک میذارم و صادقانه هر چی که تجربه کردم. و اینکه کامنت و سابسکرایب دیگه یادتون نره و خدا نگهدار تا یه ویدیوی دیگه، تا ببینیم تابستون چی بشه و دیگه خدا نگهدار.